شما تو وسط یه میدون بزرگ و مجلل وایستادید و هزاران نفر چشم به شما دوختن تا سخنرانی بزرگتون رو آغاز کنید. اما تمام تمرکز، وحشت و اضطراب شما روی اینه که یه لنگه جورابتون یکم سوراخه یا یه دکمه از پیراهنتون شل شده و انگار اگه اون دکمه بیفته تمام دنیای شما نابود میشه. توی داستان دیگه که همه ما حداقل یه بار اون رو با یه وحشت عمیق تجربه کردیم، یهویی دستتون رو روی دهنتون میکشید و حس میکنید یکی از دندونهاتون لق شده. با زبونتون اون رو لمس میکنید و دندون مثل یه تیکه گچ پوسیده خورد میشه و کف دستتون میریزه و بعد یکی یکی تمام دندونهاتون شروع به افتادن و شکستن میکنن و شما با دهانی پر از خون و یه حس ناتوانی مطلق از خواب میپرید. وقتی بیدار میشید اولین فکری که به ذهنتون میرسه اینه که چرا باید یه دکمه شل تو خواب انقدر برام حیاتی و اضطراب آور بشه؟ یا چرا افتادن و پوسیدگی دندونها باید اینجوری آرامش خواب رو از من بگیره؟ کتاب‌های تعبیر خواب سنتی فوراً به شما میگن که افتادن دندون نشونه مرگ یکی از نزدیکا یا یه بلای مادیه و دیدن اشیاء بی‌ارزش نشونه ای از پریشونی ذهنه. اما فروید با کشف فرایند شگفت‌انگیز جابجایی به ما ثابت کرد که تمام این تفاسیر سنتی فرسنگ‌ها با حقیقت فاصله دارن. ذهن ما تو خواب مثل یه متهم حرفه‌ای تو اتاق بازجویی عمل میکنه که برای فرار از اعتراف به جرم اصلی مدام داستان رو منحرف میکنه و آدرس غلط میده. اون اهمیت و بار عاطفی یه فاجعه یا آرزوی بزرگ تو زندگی واقعی شما رو برمی‌داره و اون رو به یه شیء بی‌ارزش، یه جزئیات مضحک یا یه نماد بدنی مثل دندون جابجا میکنه تا شما متوجه اصل قضیه نشید. و امروز ما میخوایم با یادگیری تکنیک آنالیز جابجایی یاد بگیریم چطور این آدرس‌های غلط رو خنثی کنیم و بفهمیم چرا چیزهای بی اهمیت و مضحک تو خواب دقیقاً همون کانون اصلی معنا و معدن اسرار روان ما هستند. برای اینکه درک کنیم چرا ناخودآگاه ما تو خواب پنهانکاری پیچیده‌ای انجام میده، باید اول فرایند جابجایی رو تو تئوری فروید به خوبی درک کنیم. فروید متوجه شد که سیستم سانسور ذهن ما حتی تو خواب هم کاملا خاموش نمیشه و مثل یه نگهبان مرزی بداخلاق مواظبه که افکار، تمایلات و تعارض‌های خیلی دردناک یا ممنوعه وارد آگاهی ما نشن. اگه شما تو بیداری از یه حقیقت تلخ درباره رابطتون، شغلتون یا یه ترس عمیق از ناتوانی خودتون فرار میکنید، ناخودآگاه نمیتونه این حقیقت رو همونطور لخت و عریون روی پرده خواب بیاره. چون اگه این کار رو بکنه، شما از شدت شوک و وحشت فوراً بیدار میشید. برای حل این مشکل، ذهن یه ترفند سینمایی خیره کننده به کار میبره. اون تمام انرژی عاطفی، ترس و اضطراب عظیمی که متعلق به اون موضوع حیاتی هست رو برمی‌داره و مثل یه شعبده باز اون رو به یه چیز کاملا حاشیه‌ای، بی‌ارزش و خنده‌دار منتقل میکنه. این دقیقاً مثل زمانیه که شما تو محل کار با رئیستون دعوا کردید و به شدت عصبانی هستید. اما چون نمیتونید سر اون فریاد بزنید، وقتی به خونه میرسید به خاطر یه لیوان که اشتباهی روی میز گذاشته شده یه دعوای بزرگ به راه میندازید. تو این موقعیت اون لیوان در واقع بی اهمیته، اما تمام خشم شما از رئیس روی اون جابجا شده. ذهن تو خواب دقیقاً همین مکانیسم رو توی ابعاد خیلی وسیع‌تر و پیچیده‌تر پیاده میکنه. حالا بیایید این فرایند جابجایی رو اول روی نماد خیلی شایع و تکون دهنده افتادن، شکستن یا پوسیدن دندان بررسی کنیم. نمادی که میلیون‌ها انسان تو سراسر جهان اون رو گزارش کردن.
از نظر بیولوژیکی و تکاملی دندونها برای انسان و حیوانات نماد اولیه قدرت، بقا، هجوم، دفاع، توانایی برای بریدن و بلعیدن جهان هستند. ما با دندونهامون غذا رو تیکه تیکه میکنیم و تو دنیای باستان موجودی که دندون نداشت عملاً محکوم به فنا و ناتوانی بود. علاوه بر این تو دنیای مدرن دندونها بخش بزرگی از زیبایی، جذابیت جنسی، جوونی و ویترین اجتماعی ما رو تشکیل میدن. وقتی شما خواب میبینید دندونهاتون لپر میشن، میپوسن یا یکی یکی بدون هیچ دردی تو دستتون میریزن، ناخودآگاه شما از فرایند جابجایی استفاده کرده. فروید کشف کرد که اضطراب دندون تو خواب عملاً هیچ ارتباطی به سلامت دندونها یا مرگ اطرافیان نداره، بلکه ذهن بار عاطفی یه احساس اخته شدن روانی یا از دست دادن مفرط قدرت، کنترل یا جذابیت تو بیداری رو روی دندونها جابجا کرده. مردی که تو شغلش حس میکنه دیگه هیچ نفوذی نداره و زیر دستاش به اون بی‌احترامی میکنن، یا زنی که احساس میکنه با بالا رفتن سن، جذابیت و جوونیش در حال افوله و شریک عاطفیش دیگه به اون توجهی نداره، این حجم از بحران هویت و ترس از پیری رو به شکل فرو ریختن دندونها تو خواب میبینه. ذهن با این کار صورت مسئله اصلی رو که خیلی دردناکه جابجا میکنه و اون رو تو قالب یه نقص بدنی به تصویر میکشه تا فرد به جای مواجهه با ورشکستگی روانی خودش نگران دندونهاش بشه. تو یه لایه دیگه از جابجایی ما با خوابهایی مواجه میشیم که تو اونها یه شیء خیلی ساده، احمقانه یا مسخره مثل یه لنگ کفش پاره، یه مداد شکسته، یه دکمه لباس یا یه تیکه کاغذ باطله کانون تمام توجه و اضطراب ما میشه. شما تو خواب ممکنه برای پیدا کردن یه خودکار بیک معمولی تمام شهر رو زیر پا بذارید و گریه کنید. انگار که جون تمام اعضای خانواده‌تون به اون خودکار بستگی داره. این دقیقاً همون جاییه که تعبیر خوابهای سنتی شکست میخورن. چون اونها میرن و معنای خودکار رو جستجو میکنن، در حالی که خودکار اینجا یه پوششه. ناخودآگاه شما عمدن ارزش عاطفی یه رابطه حیاتی، یه آرزوی سرکوب شده یا یه تعهد بزرگ رو به این شیء بی‌ارزش منتقل کرده تا سیستم سانسور رو فریب بده. برای مثال اون خودکار ممکنه به طور پنهانی یه نماد از توانایی شما برای نوشتن سرنوشت خودتون یا یادآور یه امضای قرارداد مهم باشه که تو بیداری از عواقبش فرار میکنید. ذهن با بزرگ کردن ارزش این شیء بی‌ارزش داره به شما آدرس غلط میده تا شما به جای حل کردن تعارض اصلی که شجاعت زیادی میخواد، تمام شب رو مشغول دویدن دنبال یه خودکار بی‌ارزش باشید. به خاطر همین هر چقدر یه شی تو خواب شما بی‌ربط‌تر اما وسواسگونه‌تر به نظر برسه، جابجایی شدیدتری رخ داده و معنای عمیق‌تری تو پشت اون پنهان شده. حالا به مهمترین بخش عملی این قسمت میرسیم. چطور میتونیم مچ این شعبده‌باز درونمون رو بگیریم و بفهمیم کانون واقعی معنا تو خوابمون کجاست؟ ابزار عملی ما تو این قسمت تکنیک وارونه سازی کانون توجهه. وقتی شما خوابی رو یادداشت میکنید، اولین کاری که سیستم سانسور ذهن شما انجام میده اینه که چشمای شما رو به سمت پر سر و صداترین بخش خواب خیره میکنه. یعنی همون بخش اضطراب‌آور یا شیء وسواسی. برای شکستن این ساختار شما باید فرمول طلایی فروید رو پیاده کنید. اون چیزی که تو خواب بزرگ و حیاتی به نظر میرسه رو کوچیک فرض کن و اون چیزی که کوچیک، حاشیه‌ای و بی اهمیت به نظر میرسه رو کانون اصلی معنا بدون. این تکنیک به شما یاد میده که تمرکز خودتون رو از روی خود شی بردارید و روی شدت احساسی که به اون شی متصل قفل کنید. چون ذهن میتونه تصاویر رو جابجا کنه، اما نمیتونه مقدار و کیفیت احساسات رو تغییر بده. احساس وحشته، چه برای افتادن دندون باشه و چه برای از دست دادن یه امپراتوری.
برای پیاده سازی این تکنیک تو دفترچه تحلیل خواب خودتون باید 3 سوال استراتژیک رو به ترتیب از خودتون بپرسید تا آدرس واقعی ناخودآگاه فاش بشه. سوال اول، این شیء بی‌ارزش یا این نقص بدنی مثل افتادن دندون چه احساس دقیق و با چه شدتی تو من ایجاد میکنه؟ مثلا حس درموندگی مطلق، حس از دست رفتن ابهت یا حس لو رفتن زشتی؟ سوال دوم، من این احساس دقیق و این حجم از درموندگی رو این روزها تو کدوم بخش از زندگی واقعی، روابط یا وضعیت شغلیم دارم تجربه میکنم اما سعی میکنم نادیدش بگیرم؟ و سوال سوم، اگه این شیء مسخره یا این دندون پوسیده یه استعاره از یه آدم، یه موقعیت یا یه بخش از قدرت من تو دنیای بیداری باشه، اون چیه؟ وقتی شما بار احساسی رو از روی تصویر خواب خودتون برمی‌دارید و اون رو روی زندگی واقعیتون مچ می‌کنید، یهویی پرده ها کنار میرن و متوجه میشید که ناخودآگاهتون چقدر هوشمندانه داشته شما رو بازی میداده. برای اینکه ببینید این فرایند جابجایی چطور تو روانکاوی رمزگشایی میشه، بیایید یه پرونده واقعی و به شدت تکون دهنده رو از یه مراجع براتون تعریف کنم که حقیقت زندگیش پشت یه جابجایی مضحک پنهان شده بود. این مراجع یه مرد میان سال بسیار پرنفوذ و ثروتمند بود که یه کارخونه بزرگ رو اداره میکرد و همه اون رو به عنوان نماد ثبات، قدرت و اعتماد به نفس میشناختن. اون با یه کابوس تکراری و به شدت آزاردهنده مراجعه کرد. اون تو خواب میدید که تو دفتر مجللش نشسته و یه قرارداد مولتی میلیاردی جلوش قرار داره. اما وقتی میخواد اون رو امضا کنه، متوجه میشه که یکی از دندونهای جلوش به شدت شل شده. اون دستش رو سمت دهنش میبره و دندون با یه صدای کوچیک میشکنه و تو دستش میفته. تو همون لحظه تمام سهامدارا و کارمندا به اون خیره میشن و اون احساس میکنه با افتادن این دندون تمام آبرو، ثروت و امپراتوریش جلوی چشماش دود شد و به هوا رفت. اون با حس شرم و رسوایی شدیدی از خواب میپرید و تعبیر خوابهای سنتی به اون گفته بودن که شریکت به تو خیانت میکنه یا کارخونت ورشکسته میشه، که همین باعث شده بود اون به تمام کارمنداش شک کنه. وقتی این خواب رو با تکنیک وارونه سازی آنالیز کردیم، تعبیر کارخونه و پول رو کاملا کنار گذاشتیم و روی احساس از دست رفتن ابهت و لو رفتن زشتی و ناتوانی تمرکز کردیم. از اون پرسیدم تو زندگی واقعیت کجا احساس میکنی که ظاهر قدرتمندت داره فرو میریزه و دیگران دارن ناتوانیت رو میبینن؟ این مرد مقتدر یهویی لرزید و اعتراف کرد که چند ماهیه که علائم اولیه یه بیماری نورولوژیک تو اون ظاهر شده که باعث میشه بعضی وقتا لرزش دست داشته باشه. اون این موضوع رو از تمام دنیا، حتی از همسر و فرزنداش پنهان کرده بود و با تمام وجود تلاش میکرد تو جلسات کاری دستش رو محکم نگه داره تا کسی متوجه لرزش دستش نشه. دندون تو خواب اون نماد فیزیکی همون لرزش دست و علائم پیری و بیماری بود که اون تو بیداری به شدت سرکوبش میکرد. ذهن اون با استفاده از مکانیزم جابجایی، ترس بزرگ اون از ناتوانی بدنی و فروپاشی ابهتش به عنوان یه مرد آلفا رو از روی دستهای لرزونش برداشته بود و روی دندونهاش جابجا کرده بود تا سیستم سانسور اجازه بده این حجم از اضطراب تو خواب تخلیه بشه. وقتی اون تو اتاق درمان این ترس رو پذیرفت و با خانواده‌اش درباره بیماریش صحبت کرد، اون کابوس افتادن دندون برای همیشه محو شد، چون جابجایی دیگه کارکرد خودش رو از دست داده بود. یادت باشه روان ما یه دنیای دولایه است و جابجایی به ما یادآوری میکنه که برای فهمیدن حقیقت خودمون نباید همیشه به جایی نگاه کنیم که انگشت اشاره ناخودآگاه نشونمون میده، بلکه باید دقیقاً به اون سمتی برید که ذهن اصرار داره بگه هیچ چیز مهمی اونجا نیست. دندونهای شکسته، اشیای مسخره، جزئیات بی اهمیت خوابهای شما، سنگریزه هایی هستن که ناخودآگاه عمدن روی زمین ریخته تا اگه باهوش باشید رد پای تروماها و آرزوهای واقعیتون رو پیدا کنید.
از امروز وقتی یه خواب عجیب دیدید، فریب دکوراسیون پرزرق و برق یا ترسناک اون رو نخورید. بیدار که میشید از اون جزئیات مضحک خواب بپرسید تو پوشش کدوم فاجعه بزرگ تو زندگی من هستی؟ حالا من از شما میخوام که به لایه‌های پنهان روان خودتون سفر کنید. آیا تا به حال خواب افتادن دندونها یا وسواس روی یه شیء بی‌ارزش و مسخره رو دیدید؟ تو اون لحظه چه حسی داشتید؟ و فکر میکنید ذهن شما بار کدوم تعارض، ترس از پیری یا از دست دادن کنترل تو زندگی واقعیتون رو روی اون جابجا کرده بود؟ تجربه ها و تعبیرهای شخصی خودتون رو تو کامنت ها بنویسید تا تو قسمت بعدی سراغ ترسناکترین بخش جهان روانکاوی یعنی خوابهای اضطرابی و کابوس‌ها بریم و یاد بگیریم چرا ذهن بعضی وقتا با وحشت تمام ما رو از خواب بیدار میکنه و سیستم سانسور کاملا شکست میخوره. با من همراه باشید تا ابعاد بیشتری از اندیشه فروید رو با هم کشف کنیم.